جمال، اینو بگیر تو را به کارت میاد. نمیخوامش. چرا نمیخوای جمال؟ اگه این باهات باشه راحت. گفتم که بهش نیازی ندارم. نیاز که داری، ولی شاید نمیخوای ارتباطی داشته باشی. مریم، من بهت قول دادم هم برمیگردم هم صحبت میکنیم. پس اینو بگو که کی برمیگردی؟ تو میگی دوست منی ولی عین دوستم نیستی. یعنی چی؟ دوستی دلشوره نداره. تو دوست منی، دلت آرومه. پس خیلی خوب، اگه که بر نگردی میام تا روستاتون رو باهات دعوا میکنم. قبوله. ولی اجازه میدی چند روز پیش مادرم بمونم؟ مراقب خودت باش. تو هم همینطور. خداحافظ. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया। दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया। दुनिया में क्या बाकी रहा, ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की। सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगिया। ओ सुन रे ओ दिल जले, काहे को तेरा मन करे, ये दुनिया तेरे पीछे ही चले। लौटे ना पल वो जो ये सारे गुजर गए, शिकवे सारे दिल से क्यों करे। कोई हो करम जिए फिर से हम मिले, कोई भी ना से तुम। सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा, सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंगिया। شما کجا؟ اینجا کجا؟ ببخشید، جمال هست؟ بفرمایید.
بشینید. نه ممنون. جمال کجاست؟ تو که برای همیشه از زندگیش بیرون رفته بودی هوری. پس واسه چی میخوای دوباره ببینیش؟ میخوام واسه آخرین بار ببینمش. تو عشق دیدار آخری نداریم هوری. حالا تو چرا ناراحتی؟ این مشکل جمال و هوریه. تو چرا دخالت میکنی؟ دارم با هوری حرف میزنم. ببین مریم، من خیلی عجله دارم. خواهشاً جمالو صدا کن. اون اینجا زندگی میکنه با تو؟ خب به نظرم نباید برای تو هیچ فرقی بکنه. واقعاً برام فرقی نداره. به جمالم کاری ندارم. فقط یه کار واجب داشتم، برای همین پرسیدم. بچه پول داره چه فرقی براشون میکنه؟ دل کسی بشکنه یا صبرش لبریز بشه. برای اینکه اونا آدما رو اسباب بازی میدونن دیگه. یکیش که شکست یه جدیدترش میاد. ولی ما فقیرا، ماها از اسباب بازیای گلیمون همه این عزیزامون نگهداری میکنیم. خیلی خوبم میدونیم دل شکوندن چه دردی داره. آدم پولدار باشه یا بی پول، اگه فقط دل داشته باشه درد و احساس میکنی. توی عشق حال من با جمال فرقی نداره، فقط شرایطمون فرق داره. همونطور که به جز من چیزی واسه از دست دادن نداری، همونطور منم راهی جز از دست دادنش ندارم. پس برای چی اومدی ببینیش؟ تموم کردن رابطه. تو که رابطه‌تو قطع کردی. بله، ولی این دوتا هنوز طلاق نگرفتن ها. ولی وقتی هوری اومد جمالو ببینه خودش گفته بود که طلاق نمیخواد برای اینکه شرایطی. مادام، خودم از همه چی خبر دارم. تو فقط اینو بگو که جمال کجاست. اگه بیاریش اینجا خیلی خوشحالمون میکنی. چون اینجوری هوری هم از جمال طلاق میگیره و برای همیشه از زندگیش میره بیرون. فهمیدی جونم؟ جمالم دیگه میشه برای خودت. اگه اینطوری فکر میکنی خب فکر کن. جمال الان نمیتونه شماها رو ببینه. چرا؟ چون شماها دیر اومدین هوری. فکر میکنم تا الان جمال نشسته توی قطاری که میره روستاش. داره میره روستا؟ آره. اگه جنابالی از همون اول میگفتی یه جوری اونو تو را نگهش میداشتیم. اگه به هم فرصت میدادین خب میگفتم. نگران نباش هوری. جمال برای چند روز رفته. مریم چند روز که هیچی، من چند ساعتم نمیتونم. با قطار ساعت چند میره؟ ساعت 12. هوری هنوز 1 تا 12 مونده. میتونیم بریم جلوشو بگیریم. اما همش 1 روبه. تو شماره جمالو به هم بده. جمال که گوشی نداره. چی؟ یعنی یه گوشی هم نداره؟ نیوشا حالا چی کار کنیم؟ تو با من بیا. آخه من بریم دیگه.